و در آخرین روز در واقع بهار و ورود به تابستان. برج رادخان یک برج کاملا نجومی و علمی است که در قرن 16 ساخته شده. خدمتتون عرض شود که گروه نجوم آقای دکتر مطیعی و دوستان تشریف آوردن برای رصد غروب خورشید. فقط من چند لحظه میخوام اجازه بگیرم از اساتید یک توضیح خیلی کوچیکی در مورد بحث برج‌ها و بحث میل‌ها اینا بدم خدمتتون. ببینید در گذشته برای راهنمایی کاروان‌ها و مسافرین از سازه‌هایی استفاده می‌شده که بهش میگفتن میل راهنما. هیچ در واقع نقش علمی نداشته، جنبه علمی نداشته، فقط برای اینکه راه رو به کاروانیان و مسافرین نشون بده قرار میدادن در مسیرها. بعضی از این میل‌ها برج هست که در واقع برج‌های نجومی و علمی است. یک نمونهش برج رادخان. حاجی نصیرالدین طوسی وزیر دانشمند در واقع دوره این خانان هست، وزیر غلامان مغول هست و نقش بسیار مهمی داشت حاجی نصیرالدین طوسی در نجات جان دانشمندان ایرانی از اون خشم و غضبی که مغول‌ها داشتند و بسیار در این زمینه کمک کرد به دانشمندانی که در اون دوره زندگی می‌کردند. کارهای بزرگی انجام داد حاجی نصیرالدین طوسی، من جمله رصدخانه مراغه که خب یک دانشگاه بسیار مجهز در زمان خودش بوده که الان متأسفانه چیزی ازش به اون صورت باقی نمونده و من جمله همین برجی که الان شاهدش هستیم. دانشمندان مختلفی در مورد این برج نظر دادن و تاریخ احداث برج رو از 602 هجری قمری تا 680 ذکر کردن. حالا یک اختلاف نظر هم حقیقتا بین باستانشناسان و بین اهالی نجوم هستش که باستانشناسان معتقدن اینجا اصلا جنبه نجومی نداشته و ساخت این برج به این شکل کاملا تصادفی بوده. ولی وقتی به منابع مراجعه میکنیم و کتاب حافظ ابرو رو میخونیم، استادم اشاره کردن که دقیقاً اشاره میکنه در قریه رادک برجی است و مشخصات اینو داره عنوان میکنه. از یک طرف و از طرف دیگه نحوه ساخت و شکل و شمایل این برج و محاسبات که درش دقیقاً انجام شده این کاملا قابل اثباته که این برج جنبه نجومی داشته. ما مشابه این برج هم در کردکوی داریم دوستان که به نام رادخان غربی معروف هست، اما اون دیگه جنبه نجومی نداره، بیشتر حالت میل راهنماست. خدمتتون عرض شد کسانی مثل هرتزفلد و آندره گودارد دیدگاهی رو مطرح کردن. مثلا هرتزفلد معتقده که اینجا مقبره امیر ارغون خان مغول هست و بعضی اومدن گفتن اینجا مقبره شخصی است به نام عبدالله رادخانی که وراسش بعد اومدن این مقبره رو برای اون شخص ساختن. بعضیا گفتن که مثلا مطلع شمس میگه که اینجا مقبره یک خانومی هستش. بنابراین در مورد اینکه اینجا مقبره بوده یا نه بحث هست که آیا اینجا واقعا مقبره بوده یا فقط یک برج نجومی بوده. که خب ما مثلا نمونه برج مقبره رو بخوام مثال بزنم، مثلا گنبد قابوس که خب این ثبت جهانی هم شده و معروف هست، اونجا برج مقبره است دقیقاً. البته اونجا یک سری جنبه‌های علمی و نجومی داره. خدمتتون عرض شود که در زمانی که برج ساخته میشه خود حاجی نصیرالدین طوسی خب یک بحثایی ما داریم با در واقع بین ایرانیان و اعراب و وقتی که اعراب وارد ایران میشن و خلافت عباسی در بغداد پایه‌ریزی میشه به شدت با ایرانیان مخالف بودن. طبیعتا ایرانیان که همشون دانشمند و اهل علم، اینا اصلا با اعراب آبشون به یک جور نمیرسه. به قول من یک زمانی میگن حاجی نصیرالدین طوسی میره به بغداد، خب در اونجا در نظامیه بغداد تحصیل کرده، رئیس نظامیه بغداد بوده اینها. بعد وارد یک مجلسی میشه که خود خلیفه عباسی در اون مجلس هست و گویا مثلا هر جمعه یک جلسه تشکیل میشه، علما دانشمندان جمع میشن، خلیفه عباسی سوال میکنه از دانشمندان و هر کس که جواب میده بهش میگن که یه قدم بیا جلوتر نزدیک خلیفه بشین مثلا. این آقا میره به صورت ناشناس وارد مسجد میشه، مینشینه در ردیف آخر مینشینه. بعد خلیفه عباسی سوال میکنه، این بلافاصله جواب میده حاجی نصیر، میگن یه قدم بیا جلوتر. سوال دوم، سوال سوم، بعد دیگه میبینن دیگه اومده کاملا نزدیک خود خلیفه. بعد وزیر برمیگرده به خلیفه میگه که دیگه سوال نکن. میگه برای چی؟ میگه اگه سوال کنی باید بیاد جای تو بشینه، باید تو دیگه بلند شی. بعد خلیفه خیلی بهش برمیخوره، خلیفه عباسی رو میکنه به حاجی نصیر، میگه تو کی هستی؟ میگه من حاجی نصیر هستم. میگه از کجا اومدی؟ میگه از ایران اومدم. بعد میگه که اون میگه خلیفه عباسی ببخشید میگه که از دیار گاوان و خران با همین نه. حاجی نصیر میگه بعد از دیار گاوان و خران من اومدم. میگه تو جزء گاوان هستی یا خران؟ میگه که من جزء گاوان هستم. میگه پس شاخات کو؟ میگه شاخامو نیاوردم ولی دفعه دیگه که از ایران بیام شاخامو میارم. این داستان تموم میشه. ایشون
برمیگرده ایران و بعد میاد هلاکو خان مغول رو تحریک میکنه، حمله میکنه 656 بغداد رو میگیرن، همین خلیفه رو در واقع به اسارت میگیرن و بعد خواجه نصیر میگه من میشناسی؟ میگه نه. میگه یادت چند سال پیش من اومدم گفتی از دیار گاوان خرم، من همون آدمم. حالا این دفعه شاخام آوردم، شاخام همین هلاکو خان مغوله. دیگه من کاری از دست من بر نمیاد دیگه، اینم مغول فقط میکشه، کاری نمیتونه بکنه. بعد اونجا علمایی که در اونجا در بغداد هستن میگن که خون خلیفه نباید به زمین بریزه، چون اگه خون خلیفه به زمین بریزه دنیا کنترکون میشه. خواجه نصیر میگه من خودم یک راهی بلدم، نگران نباشید. کاری میکنیم که خون خلیفه به زمین نریزه و ایشون از بین بره. به دستور ارغوان موقع ایوخان دیگه دستور داده باید اجرا بشه. میگه که خواجه نصیر میگه خلیفه رو داخل یک نمدی بپیچن که خفه بشه و اینجوری خونش هم به زمین نمیره. این داستان که داستان نیست، واقعا در منابع علمی و کتاب‌های تاریخی آمده خیلی نکته مهمی رو ثابت می‌کنه، اختلاف نظر علمی بین ایرانیان و اعراب که در مورد خواجه نصیر اتفاق میفته. به هر حال خواستم فقط این بخش در واقع فرهنگیش رو خدمتتون اشاره کنم که اگر دانشمندی ما در هر نقطه از ایران داشتیم، در سراسر این چندین قرنی که گذشته همیشه این درگیری‌ها با اعراب، با مغولان، با ترکان، با تیمور، با تمام اینها وجود داشته. ولی علیرغم همه اینا دانشگاه ساختن، نظامیه ساختن، مرکز علمی در واقع ایجاد کردن و به خصوص در خراسان که اصلا مرکز علم و فرهنگ و هنر بوده. یعنی وقتی شما از خراسان صحبت می‌کنید، از هر گوشه خراسان علمای زیادی برخاستن، دانشمندان زیادی برخاستن و حتی کسانی که از خراسان رفتن به سایر مناطق ایران و جهان تأثیر خودشون به عنوان خراسانی گذاشتن. خراسان دوستان منطقه‌ای است که بین دو رشته‌کوه بزرگ واقع شده. دو رشته‌کوه بزرگ، رشته‌کوه بینالود و رشته‌کوه هزار مسجد و در این وسط دشتی است که دشت خراسان. خراسان از دوره هخامنشیان مستندات ما داریم که ایالت 16 استان 16 هخامنشیان است و به نام پرسوه معروف است. پرسوه همین کلمه که بعد میشه فارس و بعد میشه پارتیان و امپراتوری اشکانیان شکل میده. ایالت 16 است در اون زمان. خدمتتون عرض شد به دوره حمله اسکندر که میرسیم و اسکندر ایران رو میگیره، فتح میکنه، خراسان فتح میشه طبیعتاً. بعد می‌بینید در همین خراسان باز از قوم پارت که خراسانی هستن قیام میکنن در منطقه ترکمنستان امروزی. پارت‌ها قیام میکنن، اشکانیان و میان از کنم خدمتتون سلوکیان که جانشین اسکندر هستن رو بیرون میکنن. میریم جلوتر، دوره ساسانی باز مهمترین افراد زبده نظامی در سپاه ساسانیان خراسانیان هستن. دوره اسلام که اعراب وارد ایران میشن، اولین مردمی که اولین قومی که در مقابل اعراب قیام میکنن و استقلال خودشون رو به رسمیت میشناسن از اعراب، طاهریان هستن در نیشابور. نیشابور پایتختشون. خب همینطور بگیریم بیاین جلو. میخوام بگم که این تاثیر فرهنگ و در واقع میراث منوس و نامنوس خراسانیان است که همیشه بوده، در تاریخ هنوز هم ادامه داره و جنبه‌های علمیش هم سر جای خودش. من زیاد ترجمانی میخوام به در بیارم، دوستان هستن ببخشید که سلام عرض خیر مقدم عرض می‌کنم خدمت همه بزرگواران. الان خورشید داره غروب میکنه. اگر این دیوار باغ نبود و درخت‌ها هم نبودن، شما دقیقاً موقع غروب خورشید از بین این دو در شاهد محل غروب خورشید بودید و این فقط روز آخر بهار یا اول تابستون اتفاق میفته. حالا چون اینو نمیتونیم ببینیم، با هم یه خورده بیام این طرفتر و امتداد دو تا در رو شما داشته باشید. محل غروب خورشید هم نگاه بکنید. این دیوار رو کشیدن، حاضر نیستن خراب کنن، نمیذاره نور خورشید بیاد. این دیوار در دیوارهای باغ نمیذاره که این اتفاق بیفته. ولی در هنگام انقلاب زمستانی، یعنی آخر پاییز و اول زمستان، موقعی که خورشید داره طلوع میکنه، شما دقیقاً طلوعش رو از بین این دو در خلاف جهت میتونید مشاهده بکنید و عکسایی که ثبت شده از طلوع خورشید هنگام انقلاب زمستانی، یعنی اول زمستان. جالبه که بکنم این برج میشه 4 فصل رو با دقت مثبت منفی یک روز اولش رو تشخیص داد. حالا ما در خدمت شما هستیم تا فرمایش که تموم شد، بعد اگه سوالی بود در خدمت هستم. این عزیزان در منطقه چناران و رادکان تشریف آوردین. رشته کوههای هزار مسجد و در این قسمت از جایی که واسطادی ملاحظه می‌فرمایید، هزار مسجد اسم قدیمش به نام هزار مزدک، هزار معبد بوده. بحث‌های تاریخی میگن به هر صورت در دوره ساسانیان
یه عده از مذهبیون به اینجا پناهنده شدن به دلیل شرایط خاص رشته کوههایی که اینجا بوده و در طول زمان به نام هزار مسجد تغییر نام پیدا کرده. روستاهای باصفایی اینجا داریم، از روستای خریج گرفته که اکثر روستای کردنشین هستن، برید به سمت خود کوههای هزار مسجد، روستای بارو، روستای آبگاهی، روستای گرو، روستای دلمه، روستای واقعا باصفایی هستن که در بهار به خصوص در اردیبهشت ماه جلوه ویژه‌ای دارن و خوشبختانه اونجا اقامتگاهی بومگردی هم فعالیت خیلی خوبی رو دارن و به هر صورت میتونن برای تورهای گردشگری میزبان خیلی خوبی باشن. در این قسمت هم که شما رشته کوه بینالود مشاهده میکنید، قله شیرباد و پیست اسکی معروفش، قله چمن و سایر قللی که در صورت اخلمت قرقبشانی برای همه عزیزان شناخته شده است و سفرها و برنامه‌های زیادی رو داشتیم. رادکان، نوقان، عرضم به حضورتون ترق‌بز و منطقه تابران 4 تا منطقه شهری بودن قبل از اینکه مشهد مقدسمون پا بگیره و شکل بگیره. محدوده‌ای که آرامگاه فردوسی رو داریم به نام تابران بود. اینجا هم که تحت عنوان رادکان بوده، هنوز چنارونی وجود نداشته یا مشهدی وجود نداشته. از بحث تاریخی و شکل‌گیری این سکونتگاه‌های این منطقه با توجه به خدمتی که خدمتتون عرض کردم اهمیتش خدمتتون مشخص میشه. حالا اینا برای چی شکل گرفتن؟ به دلیل جریان آب رودخونه‌ها. حالا رودخونه اترک به سمت قوچان و خراسان شمالی و نهایتاً دریای مازندران میره و رودخونه کشفرودی که از کنار شهر مشهد عبور میکنه و نهایتاً به سمت ترکمنستان و به اصطلاح بیابان‌های منطقه سرازیر میشه. پس این عزیزان رودخونه‌ای به نام کشفرود که این کوه‌ها سرچشمه رودخونه هستند از گذشته شرایط رو برای شکل‌گیری سکونتگاه‌ها فراهم کرده. عرض کردم رادکان، تابران که میشه محدوده فردوسیمون، آرامگاه فردوسی، نوقان خودمون خیابون طبرسی که محدوده حرم هم در اون محدوده داریم و نهایتاً ترقبه یا ترقبز سابق که اینا همشون جزء ایالت توس بودن که بعدا مثلا باز محدوده شهری توس رو داریم. چندین نوبت تخریب شده، ساخته شده و در حال حاضرم از سال 99 به عنوان یک شهر اینجا به عنوان یک شهر داره فعالیت خودش رو انجام میده. پس تا سال 99 روستای رادکان رو داشتیم و الان به عنوان یک شهر رو برای خود شهرداری داره. خود واژه رادکان در صحبت‌های آقای کاظمی عزیزم بود. راد به معنی پهلوانان، پهلوان، قهرمانان، کان هم به معنی معدن یا محل گردهمایی و تجمع یا اجتماع پهلوانان و قهرمانان بوده. پس یک همچین جایگاه مهمی داشته و بر اساس بچه تصمیمی که خدمتتون عرض کردم شرایطش مشخص میشه. برج تاریخی رادکان، برج نجومی، برج تقویمی، کاربری هاشو جناب آقای سفرنژاد عزیز خدمتتون عرض کردم. ما در محدوده آرامگاه فردوسی برج اخنگان رو داریم، یا به سمت جاده فریمان برج یا میل ایاز رو داریم در روستای سنگبست تقریبا در 30 کیلومتری مشهد به سمت فریمان. و از این به اصطلاح میل ها، برج ها که جنبه راهنما، جنبه آرامگاهی و جنبه به اصطلاح تاریخی و نجومی دارن در مناطق مختلف کشورمون داریم، ولی چیزی که به عنوان یکی از 26 تا اثر ثبت شده ایران در فهرست یونسکو هست برج قابوس. اینجا حدود 1050 سال اونجا رو داریم، اینجا حدود 800-850 سال به اصطلاح سابقه یا سال ساخت این بناست. ارتفاع اونجا یا برج قابوس در گنبد که ثبت جهانی داشته عنوان مرتفع ترین برج آجری دنیا حدود 62.5 متر ارتفاعش. ولی این برجی که اینجا شما ملاحظه می‌کنید حدود 26 متر، حالا باز توضیحات تخصصیشو جناب آقای صادقی خدمتتون خواهند داد، حدود 26 متر ارتفاع این برج از سطح زمین. پس برج قابوس که ثبت جهانیشو داریم حدود 62.5 متره و اونجا جنبه آرامگاهی هم داره که به عنوان آرامگاه یکی از پادشاهان آل سیال به نام
به اصطلاح قابوس وشگیره. قابوس ابن وشگیر در اونجا به اصطلاح راهش و بحث ارتفاعش هم بلندترین برج جهانی دنیاست. من دیگه صحبتی ندارم. بعضیا معتقدن که این بنا کاربرد نجومی نداره و این اتفاقاتی که من براتون خواهم گفت تصادفیه. میخوام چند تا کاربرد تصادفی رو براتون بگم و بعد شما خودتون قضاوت کنید بدون که نتیجه شما بگید که آیا این میتونسته این کاربردها صرفاً تصادفی باشه یا نه. اولین چیز جالبی که جلب توجه میکنه این نیم ستون‌ها یا اصطلاحاً ترک‌هایی هست که دور تا دور این بنا رو فرا گرفته. البته من باید اصطلاحاً حقوق معنوی این کار رو رعایت بکنم. اولین کسی که متوجه کاربرد نجومی این بنای تاریخی شد آقای مهندس منوچهر آریان بودن که حدود تقریباً اواخر دهه 70 یا سالهای اول دهه 80 اینجا در واقع این بنا توجهشون رو جلب میکنه و بعد میان نقشه برداری میکنن چون مهندس راه ساختمان بودن و نتایج حیرت انگیزی از کاربردهای نجومی این بنا در اختیارشون قرار میگیره. اولین چیزی که جلب توجه میکنه برای ایشون اینه که چرا یه همچین بنایی 2 تا در داره. بنا کوچیکه، یعنی شما از اینجا بخواد برید اون طرف خیلی بزرگ نیست، یعنی مثلا چه میدونم چند هزار متر نیست که شما مجبور باشید 2 تا در داشته باشید برای ورود و خروجش. نکته اول این بوده که حالا در ارتباط این درهای توضیح دادم، بازم توضیح میدم خدمتتون. نکته بعدی تعداد این نیم ستون هاست. تا موقع غروب خورشید که برنامه رصدمون شروع خواهد شد اینا رو لطف کنید بشمرید. 36 تا از این نیم استوانه ها یا ترک ها وجود داره که میتونه در نگاه اول افق رو به صورت 0 تا 360 درجه هر کدوم از اینا 10 درجه جدا کنه. کار بعدی اینه که ما بیایم جهت شمال رو مشخص کنیم و ببینیم آیا این نیم استوانه ها این کار رو انجام میدن یا نه. هوا که تاریک شد میریم ستاره قطبی رو پیدا میکنیم و بعد نوک برج رو در محل ستاره قطبی قرار میدیم و با کمال تعجب میبینیم که آره دقیقاً هر کدوم از این استوانه ها شما افق رو از شمال میتونید 0 تا 360 درجه به سمت راست بچرخید و تقسیم بندیش کنید. به این میگن زاویه سمت. شمال میشه 0 درجه، شرق 90 درجه، جنوب غرب و دوباره برمیگه 360. یه سیستم ساده مختصات نجومی هست که به کمک سمت و بعد ارتفاع چی میشه؟ هرچی لب افقه ارتفاعش میشه 0 به سرسو یا بالا سر سمت و رأس که رسید ارتفاعش میشه 90. پس شما با استفاده از سمت و ارتفاع میتونید اجسام رو در آسمان آدرسه‌ای بکنید. این نیم استوانه ها تقسیم بندی سمت رو برای ما انجام میده. این اولین نکته جالب این برج. نکته بعدی اینه که تعداد اضلاع بیرونی 12 تاست. 2 تا از این اضلاع 12 ضلعی منتظمی که بیرون هست دقیقاً نصف النهاریه. یعنی چی؟ یعنی شما اگه به یکی از این به قول معروف دیوارها تکیه بدید که مشخصش میکنیم دقیقاً رو به سمت شمال ایستادید. اون یکی تکیه بدید دقیقاً رو به سمت جنوب ایستادید. پس اینم یه اتفاق شانسی دیگه. نکته جالبی که وجود داره اینه که به کمک این درها و شرایطی که وجود داره شما نصف النهار محل رو میتونید مشخص بکنید. نصف النهار چه کاربردی داره؟ شما میتونید با دقت بسیار بالا اذان ظهر محل رو مشخص بکنید. هنگام اذان ظهر ما خدمت آقای مهندس آریان اینجا بودیم و خیلی جالبه. در واقع نور خورشید از روی دیوار جمع میشه، مماس میشه با یکی دیگه از دیوارها. در اون لحظه که دقیقاً خورشید روی نصف النهار ناظر هست، الله اکبر اذان ظهر رو میگن. پس با این دقت این بنا ساخته شده. حواسمون هست که قدمت این بنا بیش از 700 ساله. 700 یا 800 ساله. تاریخش اینا رو نوشتن. تکنولوژی اون زمانه. کنار این بنا یه چیز جالب هم بهتون عرض بکنم. اصلا شاید بدونید. سیستم اندازه‌گیری اون زمان چی بوده؟ سیستم اندازه‌گیری قدیمی که تو ایران هم تا چند وقت پیش رایج بود. وجب و دیگه عرش از اینجا تا اینجاست. این میشه یه عرش. اگر مثلا شما آرنجتون اینجا قرار بدید، نگاه کنید 1 2 3 4 5 6 7 8 تا آجر میشه یه عرش. بعد ما میگیم این سیستم قدیمی شده استفاده نمی‌کنیم، ولی انگلیسی‌ها هنوز دارن از فوت و اینچ و پوند و نمیدونم گالون و اینا استفاده میکنن و خیلی هم با کلاس. ولی ما رومون نمیشه بگیم وجب و انگشت و مو و جو و نمیدونم عرش و اینجور چیزا. بگذاریم. با این تکنولوژی ساخته شده این بنا، با این دقت.
من عرض کردم برای گروه قبلی متر لیزری و نمیدونم سیستم نقشه برداری و جی پی اس و دی جی پی اس و اینا نبوده. با اون تکنولوژی این بنا با این دقت ساخته شده. پس ما میتونیم شمال جنوب با دقت مشخص بکنیم، اذان ظهر رو با دقت مشخص بکنیم. اول تابستون متأسفانه خورشید غروب شدناک رخ داده، ترلی چپ کرده و ایشون نرسیدن. وگرنه تصمیم داشتیم یه کوادکوپتر بیارن و دقیقاً در امتداد دو دریچه‌ای که بالای درها هست به خاطر این مشکل دیوارهای باغ و درخت‌ها کوادکوپتر رو اونجا فیکسش بکنن و موقع غروب خورشید این نور دقیقاً از بین این دو تا دریچه رد میشه. فقط هم امروز و فردا این اتفاق میفته در طول سال. و شما با این دقت میتونید اول انقلاب در واقع اول تابستان رو مشخص بکنید. امروز ساعت 6:27 یا 6:28 دقیقه ما زمان انقلاب تابستانی رو داریم، یعنی خورشید به بیشترین فاصله خودش تا استوا میرسه. من عرضم که در رابطه با این برج تموم شد، حتما از من بخواد که در رابطه با تقویم زیبای هجری خورشیدی یا تقویم خورشیدی خودمون صحبت بکنم براتون و ببینید چقدر این تقویم با مسما و منطبق بر طبیعت، با چه دقت عجیب غریبی. خب پس ما میتونیم هنگام غروب اول تابستان در امتداد این دو در، یعنی اونجا وایسیم و موقعی که خورشید کاملا غروب میکنه در افق بین این دو تا در اون رو رصد کنیم. آقای دکتر نکته خیلی جالبی رو گفتن. رشته کوههای هزار مسجد رو نگاه کنید، دنبال بکنید، یه جایی تموم میشه انگار. بعد یه افق نسبتاً صفر دارید و دوباره رشته کوههای بینالود شروع میشه. جالبه. اگر من دقیقاً در امتداد این دو در بایستم جایی رو خواهم دید که واقعاً افق صفره، که اول زمستون که خورشید میخواد طلوع بکنه بخشیش اومد بالا، درست بین دو تا در شما میبینید. این هم یه تصادف دیگه برای مکان نمایی این برج. به گروه قبلی عرض کردم خواهش میکنم یه تستی بکنید، جی پی اس گوشیتون رو روشن کنید کنار برج و مختصات جغرافیایی برج هم داشته باشید. ببینید چه نکته جالبی داره. اگر این باغ و دیواراش نبود همین اتفاق اون طرف هم میفته، یعنی اون یالهای کوه این طرف تموم میشه، این طرف هم تموم میشه و شما بین این دو تا در هم که قرار بگیرید یه افق تقریبا صفر دارید که غروب خورشید رو اول تابستون دقیقاً بتونید ببینید تا موقعی که کاملا میره زیر افق. این هم یه تصادف دیگه. حالا بریم داخل برج. یه نکته جالب دیگه هم بهتون بگم، اینجا بعضی از نوشته ها رو میتونید ببینید که هنوز باقی مونده. عمل ابوبکر ریگی البنا، بعدش هم نوشته سنه فلان، یعنی سال ساختش بوده. متاسفانه به خاطر عدم آگاهی مردم محلی از اهمیت این بنای تاریخی اتفاقات خیلی خیلی غم انگیزی رو این برج پشت سر گذاشته و هنوز پایدار باقی مونده. یکی از کارهایی که مردم محلی میکردن آب مینداختن پای برج که این برج خراب بشه، که این زمین رو بتونن تصرف بکنن و کشاورزی کنن. من یکی از پیرمردای قدیمی منطقه رو پیدا کردم. ایشون خیلی با شادی و از افتخارات زمان نوجوانیش تعریف میکرد. میگفت ما وقتی بیکار میشدیم میومدیم اینجا و با تیرکمون یا به قول مشهدی‌ها پلخمون آجرها و کاشی‌های این بنای 700-800 ساله رو نشونه میگرفتیم و میشکونیم مینداختیم پایین. ببینید چه ما تقریبا سال 82 اولین بار با آقای مهندساریان اومدیم اینجا. من عرض کردم به گروه قبلی قبل از غروب خورشید ما بیرون وای میستادیم تا منتظر یعنی نوبتمون بشه و بیام داخل برج. قبل از ما احشام داخل برج نگهداری میشدن، یعنی به عنوان طویله از این استفاده میکردن مردم محلی و یه شرط خیلی خیلی غم انگیزی بود. شد میراث فرهنگی چیکاره بوده؟ نمیدونم. ببینید میراث فرهنگی بنده خدا واقعا جزو مظلوم ترین نهادها و ارگان‌های مملکت. ببینید وقتی قدرت اجرایی نداشته باشه، وقتی زور مردم محلی زیاد باشه و نتونن توجیه بکنن مردم رو، ببینید بخش خصوصی، بخش دولتی اگه مردم یه منطقه نخوان هیچ کاری نمیتونن بکنن. این هیچ کارش نمیشه کرد. میگم حالا تازه این بخش جالبش و بخش قابل پخشش بود که من خدمتتون عرض کردم. حالا اینجا مثلا چه اتفاقاتی میافتاده در زمینه فضانوردی و غیر و ذالک و اینا که بماند دیگه قابل صحبت نیست. اول سال یعنی روز اول سال و روز آخر سال میفته که ما معمولاً اگه فرصتی باشه و شرایط جوی مناسب باشه هر سال روز آخر اسفند و روز اول فروردین میایم و این پدیده زیبا رو اینجا رصد و مشاهده میکنیم. تشریف بیارید داخل، از این طرف من توضیح بدم خدمتتون. ببینید خوب
باز شد اگه خوب نشد. شما تشریف برید داخل که من آخرین نفر بیام بعد جلوی در وایسم. البته میگم من خودم از شما مهمان هستم، خیلی مفتخریم که دوستان بزرگوار میراث‌فرهنگی حضور دارن و در واقع ما یه جورایی همون مهمان بزرگواران هستیم. ببینید یه دریچه اون بالا هست. من خیلی کوچیک‌تر از اونم تو جمع که شما و بقیه دوستان هستید. ببینین ما توی یک بنای تاریخی هستیم. شما غالباً تور لیدر یا تحصیلشو دارین میکنین یا هستین. تو رو خدا فلاش نزن. تو رو خدا آروم صحبت کنین، همه با هم صحبت نکنین. حواستون به این بنای باشه. اینا از سر دلسوزی گفتم خیلی هم کوچیک‌تر از اینم که بخوام از این حرفا بزنم. عذر می‌خوام. خب البته من فکر کنم مجبورم خود بلند صحبت کنم. این بنای تاریخی عزیز اینقدر بلاهای عجیب غریب رو پشت سر گذاشته که جان آره. ولی در این حال خیلی خوبه به عنوان فرهنگ سازی هممون به این نکته توجه داشته باشیم. دیدید کشورهای دیگه چقدر حساسن روی مسئله. خب یه دریچه ما اونجا داریم که اگر حالا از فاصله عقب‌تر هم بتونیم ببینیمش، این دریچه یه دریچه ساده نیست. یک ورودی مستطیلی داره و بعد با یه زوایای خاصی باز میشه. من پیشنهاد میکنم کتاب نگاهی دیگر به برج‌ها یا کتاب برج رادکان آقای مهندس آریان رو نگاه بکنید. همین کتاب و تبلیغاتی که آقای مهندس آریان انجام دادن باعث شده بود که قبل از دوران کرونا تقریبا سالانه حدود 1000 بازدید کننده خارجی این برج داشته باشه. یعنی چیزی که خود مردم محلی تا سالیان سال نمیدونستن، ولی از کشورهای مختلف خارجی می اومدن از رو نقشه ماشین میگرفتن از مشهد دربست که اونا رو بیاره برج رادکان رو بهشون نشون بدن. و ما در حال خب در واقع روز آخر اسفند حدود ساعت‌های بین 8:30 تا 8:45 دقیقه، حدوداً 8:40 دقیقه این اتفاقی که میخوام بهتون عرض کنم میاد. خورشید طلوع میکنه و نور خورشید از این دریچه وارد میشه. موقعی که این نور روی دیوار حرکت میکنه و میرسه به محور تقارن این در، یعنی اصطلاحاً آکس این در، وسط در که رسید روز آخر اسفند، بخشی از نور بالاست دقیقاً و بخشش میفته توی درگاه. از اینجا ما متوجه میشیم این فقط یه روز در ساله ها. برای طلوع غروب انقلابین، یعنی انقلاب زمستانی و انقلاب تابستانی، 2 روز میتونه این اتفاق بیفته. ولی این چیزی که خدمتتون عرض میکنم فقط یه روزه و اون آخر اسفنده. من نمیگم 29 اسفند، میگم آخر اسفند، چون در سالهایی که کبیسه است 30 اسفند این اتفاق جالب میفته. یعنی این برج سالهای کبیسه رو هم از دست نمیده. این هم یکی دیگه از اتفاقات تصادفی نجومی که در این بنا شاهدش هستیم. پس روز آخر اسفند وقتی که نور خورشید حرکت میکنه روی دیوار و میرسه به محور تقارن، بخشش بالاست و بخشش توی درگاه. فرداش که میشه روز اول بهار، موقعی که نور خورشید به محور تقارن در میرسه، این قسمت دیگه نوری نداریم و کل نور میفته توی درگاه. یعنی با دقت یک روز شما میتونید اول بهار رو تشخیص بدید. این اتفاق برای اول پاییز هم میفته. یعنی شما اعتدالین رو هم، اعتدال یا برابران بهاری و برابران پاییزی رو هم با استفاده از این بنای تاریخی میتونید داشته باشید. اول پاییز اینم من توضیح بدم. همت‌های در واقع آقای مهندس آریان باعث شد چند تا اتفاق خوب بیفته. اولین اتفاق این بود که دیگه احشام رو راه نمیدادن داخل برج. نگهبان گذاشتن برای برج با همون محدودیتایی که بود. خب نکته بعدی این بود که به برکت این برج روستاهای اطراف آسفالت شد. مردم اهمیت اینجا رو بیشتر متوجه شدن. نکته آخرم این بود که بناهای قدیمی که در شرف تخریب بود اومدن صاحبانش، حالا اونه که تو ورثه بود یا هنوز بودن، اومدن و اینها رو تبدیل کردن به اقامتگاه و الان مردم منطقه اهمیت این برج رو متوجه شدن. کاری که انجام شد بله کار آقای مهندس آریانه. ایشون می اومدن هر سال ببخشید و اینها رو درجه بندی می‌کردن، اندازه‌گیری می‌کردن، عکس برداری می‌کردن. میگم اینا همه رو گزارش کاملش رو در کتاب‌های مربوط به برج رادکان که آقای مهندس آریان در واقع تالیف کردن هست. نه تنها اینجا بلکه اون طرف هم شما دارید می‌بینید. یه سری نورها اونجا حرکت می‌کنه. ببینید در اصل این سوراخ‌های بالا رو نشون دادن. نه این سوراخ‌ها که دارید می‌بینید رو دیواره اینا
نه بالاها بوده. یه اتفاق بدی میفته هنگام ترمیم بله اون دریچه، نه اون دریچه بزرگه. این سوراخ‌هایی که می‌بینید اینا برای پایه داربسته، برای مرمت گذاشته بودن. اونا مهم نیست. طبق درست کردن یا بعداً برای مرمت اینا رو خود کسایی که داشتن مرمت می‌کردن اینا رو گذاشتن. حالا ممکنه از قبل هم بوده ولی کاربردش گذاشتن اون چوب‌های داربست. این سوراخ‌ها رو اینها مهم نیست. اینا اشکالی نداره. نه اینا ببینید چاره‌ای نیست وقتی میخوان به قول معروف می‌خواستن کار بکنن. خوشبختانه استقامت بنا اینقدر زیاده. ببینید تو 700-800 سال منطقه زلزله خیزه. اتفاق خاصی نیفتاد. این باد جان این بادی که داریم تو بادی که هست بلاهای دیگه که بهتون عرض کردم سرش آوردن. فقط اتفاقی که افتاده بوده در اصل مرور زمان اون پوش مخروطی فرو ریخته که قبل از انقلاب یه بار مرمتش میکنن که اگه یه خورده فاصله بگیرید میبینید این مرمت خیلی صاف و یه دست نیست، یه خورده شکم داره. اتفاق بعد دیگه‌ای که میفته چون ببینید یه نکته مهم خدمتتون عرض بکنم، شما همه از قشر فرهنگی میراث فرهنگی و مرتبط با میراث فرهنگی هستید. فرهنگ ما، تاریخمون، ادبیاتمون و مسائل مذهبی و اعتقادیمون دور از علم و نجوم و ریاضیات و هندسه نیست. وقتی ما مسئولین میراث فرهنگی یا متخصصین تاریخمون، تاریخدانهامون علم نجوم، اصلا علم نجوم به طرز عجیبی با پیشینه مردم ایران عجین شده. اصلا نمیتونید شما بدون اینکه دانش نجوم داشته باشید در رابطه با یک بنای تاریخی یا یک معماری باستانی صحبت بکنید. معماری شهرهای سنتی ما رو نگاه کنید. سیستم حیات مرکزی. معماری تخت جمشید رو نگاه بکنید. 4 حیات بزرگ داره برای هر فصل. معماری‌های قدیمی ما برای هر فصل مردم میرفتن تو اون اتاقا حضور پیدا می‌کردن. اینا رو ما الان گذاشتیم کنار و یه بناهایی می‌سازیم که نه روح داره، نه معنی داره، نه استقامت داره و دیگه حالا واردش نمیشن. اتفاقی که میافتاده چون اون موقع نمیدونستن که این دریچه‌هایی که اطراف هست چه کاربردی داره و معمولا پرندگان شکاری اونجا حضورتون از کنم لونه می‌کردن و بعضی‌هاش رو پر کرده بودن. موقع مرمت بسیاری از این دریچه‌ها یا بعضی از دریچه‌های مهم کور میشه. و این یه خسارتیه که به برج وارد شده. یه اتفاق خیلی خوبی که افتاد پیگیری آقای مهندس آریان، ظاهرا من شنیدم که یه صورت جلسه‌ای کردن که از این به بعد اگر قرار شد بنای تاریخی مرمت بشه هیچ منفذ و هیچ دریچه‌ای بی‌دلیل پوشیده نشه مگر اینکه ثابت بشه که کاربردی نداشته و فرو ریخته. آفرین. داخل این قسمت در واقع داخل 8 ضلعیه، بیرون 12 ضلعی، یه 8 ضلعی منتظم در یک 12 ضلعی منتظم محاط شده. خب این دیوارا که تموم میشه یعنی بالای این دریچه، حالا اگه نور بود میدیدید یه سری پایه‌ها هست و آثاری از در واقع بقایای دیوارهایی مونده میبینید. اینها در واقع این نورا رو بندازید بالا دیده میشه. حالا تا اون چیز مشکلی نداره. آره ان شاء الله تا اون حد آسیب نمیبینه بنا. میبینید یه حالت پایه‌هایی هست. این پایه‌ها نگهدارنده یک پوشش نیم کره‌ای بوده که این بخشی که بهتون میگم رو از بخش بالایی جدا میکرده. آفرین. حالا بخش بالایی آیا کاربرد داشته؟ آره. بیرون برج که بریم داخل کار می‌کنیم، بریم بیرون. اونم من براتون این اون دریچه‌ای بود که من می‌خواستم توضیح بدم خدمتتون. از این ورودی یه سری راه پله داره که بین جدار بیرونی و جدار داخلیه و شما از این راه پله‌ها میتونید تشریف برید بالا تا برسید به اون نیمکره یا پوش نیمکره داخل. حالا نظریه آقای مهندس آریان خیلی جالبه. میگن اون زمان کسی که میخواسته اینجا کار بکنه ارتفاعش هم زیاده، قرار نبوده هر کی بره بالا و اونجا کار بکنه. یه نردبون رو سوار الاغش میکرده، با خودش میورده اینجا، نردبون رو میذاشته میرفته بالا، نردبون هم میکشیده بالا که کسی مزاحم تحقیقاتش نشه. حالا چه تحقیقاتی انجام میداده؟ یه سری دریچه بالا هست و بوده که نورش میافتاده روی اون گنبد بالا و مسیر حرکت این نورها رو شما اگر در طول 1 سال، 2 سال، 3 سال، 4 سال یا یک دوره کبیسه دنبال میکردید میتونستید 1 ساعت آفتابی بسیار دقیق که هم زمان سنجی بکنه و هم گاه شماری، یعنی تقویم، اینجا داشته باشید. این کار خیلی جالب بوده که میشد انجام داد. و حالا ظاهراً بحثی هم بوده سر موضوع ماه که حالا به خاطر پیچیدگی حرکت ماه اون رو فعلا از لحاظ نجومی ما بهش کار نداریم، ولی این کار میتونسته اونجا انجام بشه. ببینید 700-800 سال پیش، حالا باز بعضی از دوستان یه عده‌ای هستیم ما ایرانی‌ها
یه مشکلی که داریم اینه که گاهی وقتا به خاطر اینکه حرف خودمون رو به کرسی بشونیم همه چیز رو منکر میشیم. خیلی عجیبه. بعضی میگن نه اصلا این کاربردا نبوده و اصلا این داستانایی که من دارم براتون تعریف میکنم هیچ کدوم وجود نداشته، همش تصادفیه. ولی تصادف و دیگه چقدر میدونید. ولی چه تصادفایی با دقتی. مثلا اون میگه با یه زاویه خاصی باید تصادف کنید تا ایربگ باز بشه. اینم همونه. خب عرض کنم خدمت شما که 700-800 سال پیش یکی از تخصص‌های افراد گاه شماری دقیق و زمانسنجی دقیق بود. نگاه کنید اون موقع نه ساعت بوده مثل امروز، نه گوشی موبایل بوده، نه چه میدونم جی پی اس بوده، نه سیستم‌های دقیق اندازه‌گیری بوده. مردم به صورت تقریبی زمان‌ها رو میشناختن و مثلا اول سال براشون خیلی مهم بوده چون نوروز بوده، جشن‌های غیر و ذالک الی آخر. اما اگر می‌خواستن دقیق زمانسنجی بکنن باید یه همچین تجهیزاتی و یه همچین بناهایی می‌ساختن. یه نکته بسیار جالب دیگه بهتون بگم، در دنیای نجوم گذشته برای این که بتونن دقت اندازه‌گیری رو زیاد بکنن ابزارشون رو بزرگ می‌ساختن. ما الان میتونیم ابزار رو بسیار ریز بسازیم چون سنسورهای اندازه‌گیری بسیار دقیق داریم. مثلا 1 درجه رو میتونیم به مثلا چند هزار قسمت تقسیم بکنیم و هر کدوم از اون قسمت‌ها رو اندازه‌گیری بکنیم، مثلا 1/10,000 درجه. ولی اونجا که نمیتونستن این کارو بکنن، نور خورشید بود و سایه بود و آفتاب و الی آخر. میومدن بناها رو بزرگ میساختن. هرچی بنا بزرگتر، هرچی اون قوس اندازه‌گیری بزرگتر، فاصله بین درجه ها هم بیشتر و امکان تشخیص زیر درجه ها هم بیشتر بود. پس این بناهای بزرگ در مقیاس‌های شاید قدیمی‌تر یا مقیاس‌های کوچکترش یکی از خوبیاش این بوده که دقت بسیار بالایی داشته و این کارو اون موقع انجام میدادن. اگر تمایل داشتید برج علی آباد کشمر رو بین کاشمر و بردسکن تشریف ببرید. یه نمونه کوچولو خیلی جالبی از این هست و خیلی سالم‌تر از اینه. اونجا نمیدونم یه زمانی ما رفتیم بازدید کردیم، شاید 12 سال پیش، شاید بیشتر، نه بیشتر از 15-16 سال پیش اجازه دادن که بریم از این راه پله بالا و اون پوشا سالم بود، دریچه‌های روش بود، خیلی قشنگ و ترتمیز. اینا همه رو تونستیم ببینیم. یه نمونه جالبی این است. البته اونجا اومدن تا کنار برج ساختمون سازی کردن. کجا بود؟ علی آباد کشمر یا کشمار، برج کشمار یا کشمر رو سرچ بکنید. بین کاشمر و بردسکن، از کاشمر که رد میشید به سمت بردسکن سمت راست جاده است. اگه هوا خوب باشه میتونید نوکش رو ببینید در داخل اون شهر. نشان بزنید کشمر میاد. بله. گرینویچ یه روستای کوچولوی ناشناخته است که اگه نصف النهار مبدا ازش نمیگذشت اسمش هم هیچ کدوم نشده بودیم. به نظرتون چرا بردن گرینویچ؟ قاطع نظریه است. چرا دقیق‌تر بوده گرینویچ؟ لنگر که خیلی مهمه. بله. الان طول جغرافیایی صفر شده. نصف النهار مبدا میدونی قبلا از کجا میگذشته؟ فکر میکنم یه چیزی حدود، اگر اشتباه نکنم حالا مطمئن نیستم، ولی یه چیزی از مرتبه 70-80 سال پیش یا خورده بیشتر بودن، یه قرن پیش نصف النهار مبدا از خراسان و سیستان میگذشته. یعنی همین کلات نادر، کاخ خورشید و اون روستا یا اون شهر نیمروز که هم در افغانستان هست و هم در ایران هست، اونجا جایی بوده که نصف النهار مبدا میگذشته. نصف النهار مبدا از بخش فعال متمدن دنیای اون زمان میگذشته. البته این برمیگره به خیلی قبل از اونها. حالا اگر میخواستن نصف النهار مبدا رو ببرن از گرینویچ بگذرونن، البته خیلی مهم نیست از لحاظ مکانیش، از لحاظ علمی ها خورده می اومد. یعنی مثلا فرض کنید الان ما اختلافمون با مثلا فرض بکنید که گرینویچ 4 ساعته، یعنی ما طول جغرافیایی 60 درجه ایم، نصف النهار مبدا که میگذره الان اونجا شده 0. اگر میبردن انگلستان، یکی از نظریات اینه، این تبدیل های مختصات قدیمی که من حتما ازتون خواهش میکنم کتاب یه نفس بکشم تفهیم لأوائل صناعت تنجیم ابوریحان بیرونی رو بخونید به زبان فارسی، هرچند اسمش وحشتناکه. ترجمهش میشه نجوم مقدماتی که برای یه دختر خانم 14 ساله نوشته. نزدیک 1000 خورده صفحه کتابه یا 500 خورده صفحه کتابه، برای دختر خانم 14 ساله 1000 سال پیش نوشته ایشون. ببینید آبا اجداد ما چقدر سوادشون بالا بوده. خب طول جغرافیایی چقدره؟ 59. بقیه‌اش هم بخونید. ممیز. خیلی خوب. یعنی تا یه رقم اعشار مختصات اینجا 59 درجه است، یعنی روی یکی از نصف النهارهاست. به کمک این بناها و این برج‌ها نصف النهارها رو هم مشخص می‌کردن. همونجوری که دکتر فرمودن به عنوان
در واقع مثلا کاروانسراها به عنوان نشانه‌هایی برای مسیریابی بوده، طول جغرافی اینجا این دقیقاً روی نصف النهار هم ساخته شده. باز هم یه تصادف دیگه. دکتر این مکان این رو چه ابزاری انجام داده؟ ببینید یه ابزاری داشتن به نام استرلاب. استرلاب مثل کامپیوتر امروزی بوده یا مثل موبایل، حالا دیگه موبایل جاشو گرفته. به کمک استرلاب بیش از 70 کارکرد داره. یه کتاب جالب هست به نام هدایت طلاب به دانش استرلاب. نویسندش هم آقای خدا رحمتش کنه آقای دکتر ابوالفضل نبوی هستن از اساتید تاریخ دانشگاه فردوسی که چندین سال مرحوم شدن. کاربرداشو میگه. با استرلاب نقشه برداری میکردن، مسیریابی میکردن، مساحی میکردن، شاه و قنات حفر میکردن. اساس کار ممنونم نه من هستش خیلی متشکرم. اساس کار قنات که میدونید چیه؟ نه خوشم شده گلوم. هنوز من بعد شبم صحبت کنم اون موقع ان شاء الله. دستون در نکنه. خیلی متشکرم. سلامت باشید. عرض کنم خدمت شما که قنات اینه که شما یه سری چاه میکنید از زیر اینا رو به هم وصل میکنید. خب یکی از تونل‌های مترو تهران اومدن این کارو بکنن، از یه طرف شروع کردن، از طرف دیگه هم شروع کردن. وقتی به هم رسیدن 3 متر اختلاف سطح داشتن. دقیق ترین کاری که تو دنیا انجام شده 3 سانتی متر اختلافش بوده. آبا و اجداد ما میدونید که ما 3 تا قنات داریم که رکوردش دست ایرانیاست. طولانی ترین قنات، عمیق ترین مادرچاه و پردبی ترین قنات در کرمانه، استان کرمان که در واحد زمان بیشترین حجم آب رو داره میده بیرون. همش هم تو مناطق کبیری. تعداد طولانی ترین قنات طولش چقدره؟ 70 کیلومتره. ببینید 70 کیلومتر رو چاه کندن و از زیر به هم وصل کردن. همه با کفن میرفتن اون زیر. آخه با چه تکنولوژی؟ دعا و ثنا البته چیز اومد ولی دیر. ادگار خورشید غروب. البته دارن فیلم گزارشی میگیرن اشکال نداره. بله قنات قصبه گناباد خیلی معروفه. بله دقیقاً یکی از جذاب‌های تاریخی. بله تشریف ببینید ما اینقدر بناهای تاریخی داریم که اگر واقعا روش کار بکنیم یه زمانی مثلا میگن آقا اگه نفتمون تموم بشه چیکار کنیم؟ اگه گازمون تموم بشه چیکار کنیم؟ اگه نفت و گاز تموم شد اینقدر ما منابع طبیعی داریم. من حتما خواهش میکنم ازتون پارک موزه علوم زمین سازمان زمین شناسی رو تشریف ببرید. انتهای سرافرازان 18 حاشیه فتوی یه نقشه‌ای دارن که با رنگ‌های مختلف معادن و منابع زیرزمینی ایران رو نشون میدن. مثلا یکی برای سرب، یکی برای روی، یکی برای مس، یکی برای تیتا، هرچی هست. وقتی همه چراغا رو روشن میکنن کل ایران روشن میشه. یعنی ما رو گنج داریم زندگی میکنیم. اگر اونها هم تموم شد اینقدر بناهای تاریخی زیبا داریم که اگه درست ازش استفاده بکنیم چقدر درآمد میتونه داشته باشه. اگه اونا هم از بین رفت بازم فکر میکنید مشکل در واقع کسب درآمد داریم؟ نه. گفتم براتون یه برآورد ساده انجام دادن. کویر مرکزی ایران به تنهایی از طریق برق خورشیدی میتونه تقریبا کل قاره اروپا رو تامین کنه. من اینجا که میرسم یه مثال میزنم، میگم های مردم ایران میتونن برن تو سایه پنل‌های خورشیدی دراز بکشن، آب پرتقال بخورن با اون نیای پیچ پیچی و محیط پول بره تو حسابشون، برق خورشیدی صادقاً. یعنی این منطقه مملکت ایران اصلا بهشته. خداوند تمام نعمت‌هاش رو دو دستی زده تو سر ما، ولی چی نداریم؟ نبود آگاهی. در ایران که تا به حال شناسایی شده 1,300,000 محوطه و اثر تاریخی تا به حال شناسایی شده. یه نمونهش من بگم، مثلا شهر سوخته سیستان فقط 20% کاوش شده، 80% این شهر زیر خاکه. این 20% که کاوش شده ما در اونجا جراحی مغز داشتیم، چشم مصنوعی می ساختن در 5000 سال پیش. این همچین فرهنگ و تمدنی است. دقیقاً انیمیشن قدیمی‌ترین انیمیشن دنیا. بله کاملا. جاذبه‌های گردشگری طبیعی های دکتر. اگر که اگر ما فقط یک دونه شهر، اگر کشورهای دیگه شما در نظر بگیریم، مثلا ایتالیا، مثلا فرانسه، اگه یکی مثل شهر سوخته داشته باشن که ندارن دیگه، اگه یکی مثل شهر سوخته داشته باشن دیگه به فرمایش آقای دکتر دیگه همشون باید برن تو خونه بشن استراحت کنن، چون به قدر گردشگر میتونه جذب کنه اون شهر سوخته که اصلا نیاز به نفت و گاز و معادن ما اصلا نداریم. به هیچ عنوان اصلا نیاز نداریم، چون ما جاذبه‌هایی داریم که من نمیگم کم نظیرن، من میگم بی‌نظیرن.
من روی حس ناسیونالیستی نمیگم، اما بر اساس مستندات تاریخی دارم میگم. واقعا شهر سوخته بی‌نظیره. نداریم در دنیا مثل شهر سوخته. ولی تبلیغ نمی‌کنن استاد. تبلیغ نمیشه، کار نمیشه. الان یک دکتر دقیقه مسئول سه سجادی هستن که ایشون بنده خدا ایتالیا استاد دانشگاه هستن در ایتالیا. ایشون اولین کسی است که اینجا اومده کاوش کرده. ایشون اومده گل‌نوشته‌هایی پیدا کرده در اینجا که قدیمی‌ترین خط دنیاست. کتاباش به 11 زبان زنده دنیا ترجمه شده کتابای ایشون. خب این آقا سالی یک بار، بعضی وقتا هر سال هم نیست، بعضی وقتا 2 سال یک بار میاد، در حد 1 ماه 2 ماه بودجه بهش میدن کاوش میکنه و بعد میره. تمام. شهر سوخته اینجوری داره کاوش میشه. یعنی اگر در کشور دیگه باشه این سایت هر روز اونجا باید کاوش کنن، ولی اینجا چون اعتبارات نمیدن به حمایت نمیشه، اینجوری دیگه داستان واقعا از اونجا. بعضی وقتا با من صحبت میکنه میگه که بعضی هزینه ها رو من خودم دارم میدم، بعضی هزینه ها رو دانشگاه ایتالیا میده برای شهر سوخته. خب که این اطلاعات اینا بره چاپ بشه و اونا بفهمن داستان چیه. فقط یک سایت ما اینجوریه. حالا دیگه به فرمایش آقای دکتر که فرمودن دیگه اصلا بحث دیگه رو که ببخشید عذرخواهی می‌کنم. فرانسه رو با ارتفاع 70 متر چیزی نداره جز مدیریت. چیزی که آقای دکتر فرمودن، برج رادکان با ارتفاع 35 متر همه چیز داره، چون چند نقطه. چیزی که دخترم شما فرمودید من میتوانم، شما میتوانید امشب رو شاکر باشید. اگر امشب شما خواجه نصیر دعوتتون کرده، هر کدام از شما گفتید آرامگاه یا گور این بزرگمرد کجا است، کدام سوره و آیه قرآن روش نوشته، یک شب اقامت رایگان با خانوادت مهمان اقامتگاه رادک خونه عروس رادکان هستید. چرا شما رفتید مطالعه نکردید؟ ما باید بدونیم که این علامه کی بوده. چرا این بزرگوار در کاظمین قسمت بانوان سوره کف آیه 18 روی مزارش نوشته؟ چرا اینجا اومده ستاره قطبی در این قسمت است؟ چرا مهمان غیر ایرانی بدون جوراب پا میشه در اینجا وارد میشه؟ در شهر میلان میره یه نقطه انرژی است، اینجا منبع انرژی است. چیزی که استاد فرمودن، جناب عزیز دلمون فرمودن، دیگر دوستان گفتن، من و شما وظیفمون اگر خواجه نصیر امروز دعوت کرده اینجا تبلیغ کنیم. چرا امروز همه ما میدونیم خواجه ربیع کجاست، خواجه عباسل کجاست، دانشگاه خواجه نصیر اومده بودن اینجا، ممنونم از مدیریتشون. بچه‌های خواجه نصیر زمانی که بحث مراقبه رو گفتیم تعجب کردن. انقلاب تابستانی که عزیزمون محبت کردن گفتن این جای تأسفه، چرا خیلی جای دیگر این عکس چند سال پیش ماست. این درخت رو میتونن ختم کنن، جای دیگر رو میتونن قطع بکنن، جای دیگر رو میتونن فلان کار بکنن، چرا اینجوری نمیکنن؟ امروز اومدیم اینجا نماینده 80 میلیونید، دعا بفرمایید عاقبت جوونامون بخیر باشه. فرشته‌هایی مثل عزیزمون که لطف کردن، آقای دکتر که محبت کردن، بقیه دوستان که جناب آقای زرین که محبت کردن، اینها رو یاری کنید. من توی چند سالی که بعد از 30 سال تدریس ریاضیات داشتم کتک خوردم، تهدید جانی شدم، 1000 برنامه دیگر پیش داشتم، اما به استاد گفتم کائنات دست منو گرفته. دوستان اومدن در اینجا که در خدمتشون بودیم، برنامه هایی که اینجا گذاشته میشیم شب 11 تا 12 مراقبه داریم اینجا. امروز دست خالی نرید بیرون. برای جوانای ما دعا بفرمایید الهی عاقبت بخیر باشن. درود در شما، خدمتتون هستم استاد. ما باید اطلاعات کامل از اینجا به دست بیاریم. چطوری؟ با تحقیق. دنبال ضعف دیگران نباشیم. نادرشاه کاری که کرد، قضاوتی بیجا کرد، بچه خودش نابینا کرد. ما سریع قضاوت میکنیم. ما بدیم امشب چرا اینجا اومدیم، دلیلشو فقط سوال کنیم و خدا رو شاکر باشید که امشب ما رو در مکانی که پر از نور، پر از نکته‌های مثبت است، اینجا ما رو دعوت کردن. درود بر شما. چیزی که الان میگم چون این داره رشد میکنه، میگه 500 مگاپیکسل قدرت چشم ما. این گوشی مثلا 12 15 مگاپیکسل. خورشید دیده میشه نزدیک کن ولی میتونی اینم ببینی. اون به خاطر غباره. چه کار سخت. کم کن.